Adam waxon qishloq zong oman در سعیدو بود رو بناتو یعنی سعید دیگر هم فقیر در نتواد یعنی در تو چیز خزینه خیتر خانم کمبینات یا دیگر پرستاوست یه در ابریشم چیز تو ابریشم چیز تو عدد وخون در توی پادشاه نوم چیو درک یا دک غاخ شروع تو یا نوم تو رخشانه اما غصرتی تو غصرتی یعنی اتات ویتی کسال پادشاه که ویتی کسال خدای دی قیو کتی رخشانه قیو کتی خطی بعد مارس تو خط پادشاه خدای درک یا غردای بنویت اجده سولا یعنی اتات که زشتاویتی خطی داخل زندگی اتات خط که تو تقیت سالای ویزی که بعد بوترو سال از این نوقانی وست که خلقیت خچ گفتنی نوست تو خرایت های قشنق و خانسویاون پادشاهیا ودا اجان خلق نوست تو فقط زرگری سر یا غاخ شروع تو زرگری سر پلانگست دست دین خاکس دکات یا سرات ادرا ارخشونا سرات ادا پلانگست یا ستیتر پاکستان هندوستان مثال تر امریکا کل جستوی دایا چیز بی سوان جاو درست گفتم بر ذخیرات سر یا وزیری یوش کاشت وزیر بافتو خاطی ارخشونا تو دای نیونده غاخ شروع خاطی بود 5 سال فیکس دادم بعد 5 سال دایوندم هر دیده 5 سال پول بیتی 5 سال که پول بیتی خاطی خانیفتن که اوه خاطی وزیتران دای نیوندم خاطی آنچنان یعنی تو بو شیر ار کلیت که شیر دیشی ار کلیت که بند کرکین خاطی نیو یه دست گوشتی و لنگوشتی وزمم مرک یعنی لنگوشت بازم دی باندی راولی پلاشاد یمان باندی داولی وزا پلاشاد بینید که زون نویند که چیز نگیرد که دبا قلای نویند که نه نیورچم زور جای یعنی شاید بین میادم پلاشاد گوشتی کلیت که باریوت در کم بچه مارد کم یوش کم کاش که اصلا شیر گاشنه گوشتی نیختی وزا یاویوندم وزدم خواهی گلا غاخ شروع یه گلا وزدم که شیر وقت کرد که یا زوردق شیر کرد چوت تکه نویتی این وزد 5 سال ترملون شخصی 5 سال شخصی ای جوانی پیدا ویتی کاتی وز کسرم اونی سکاشن زندم باند و گوشت دار شیر وقت کرد کاش یا گوشت خشت نیختی سکاشن نیختی رخشانه یا یوتی سکام بیتی یه پت لال کوی لال سکنن یعنی ردو بدین تا نقل سرم یعنی این توقع پت هم صورتی هم چیز وی ذخیره کرده هم که عکس وی ستتی یعنی پاکستان پادشاه دیدی آیا پلانگشت بیسه خاطی یم بنده خاکی ناست یم فرشته یم نوکار خاطی که نه وزرچم ده زونگ عدد واخون سرزمین واخونی دیدم که حقیقت توی ناست هم نخشروی یعنی داشتی اصلا پاکستان وزدی او نوکارا چون پیاده چون حضاب وزدی دید حقیقت ارخشانه ایترم توی یعنی رای ده پادشاه خاطی توی یم پادشاه یعنی چیزی کردی لشکر گفتی وزدی خاطی که رخشانه اوست ویوندم خاطی وزیترنگ خم مذهبی وندم دیدی چه زور اینا خاطی وز خم مذهبی وندم میترنگ داشت سیتون وز هزارو داشت بودم اون نیوندم دا خاطی وز جنگ سرم یا 25,000 لشکر چی سلدات یوان پاکستان و چی پادشاه جنگ سرم خاطی جنگ سر چیز گو که نیوند بیغی خم مذهب هیچ کوی نیوندم یان ده جنگجال بدید یا ناو چورن خود در کنم چورن خود پتری ده 25 سلدات نیختی هایکتی یم پتر نیشتی لال یو نکتو کوی لال سه اکاش نو لال یان ده کوی لال نیشتی اکاش کرتی ده 25 سلدات نیختی اکی نیم جنگ وست پادشاه جنگ بدید خیلی جنگ کردی یا سلداتی تا ناس کام پاکستان سلدات قیه یعنی کردی جنگ دید روزی خیلی که دولت هندوستان چیز هم دیدگن عکس که دیدگن که خریدار که اتنا خلق چون پیدا بکرد واخان سرزمین واخان روزی پاکستان و پادشاه نوز ده شکارش نوز ده شاخ سر که یا عکس ویند یعنی نوکار خاند که عید رخشانه آخران که بد چیز نواست یا خط که دی شمشیر که داشت شید که دی شمشیر که داشت بوی وست میرید یا نوکار ادرا نوز ده افسوس خاند که رخشانه چون یعنی نوکار خجالتی خواند
Eikhandia mörtu. Diga eikhandia kad dit gat kat shit. Jana tot chata shakhsan kat shkluksert. Eikhan yitra kharki murti jona gazuru khar. Shkluksert darban tikat tikavos. Aya Pakistan potsho. Ana jonara dit hayat Nikolay tane maghit kanan. این دولت ها جوز ودید براميتيت وجه زونگ تاگ ده ورين بوترو سيدك درا خاني درا يشكلا خال اجون مي يترام اگه ندرتي چينه تو